این ویدیو یکی از بهترین ویدیوهایی هستش که قرار از من ببینید و یک ایده میتونید بگیرید از اینکه کسایی که با من مشاوره برمیدارن ما راجع به چه موضوعاتی با هم توش صحبت میکنیم. من داشتم با یک کسی صحبت میکردم امروز و یه سری از چیزهایی که بهش گفتم رو میخوام به شما بگم. اگر که زمانتون بهتون اجازه میده تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید و کامنت های مهربانانه بنویسید. کسایی که رهگذرن براشون میگم. بریم ویدیو رو با هم دیگه شروع بکنیم. اگر تا امروز تمام تکنیک های قانون جذب، تصویرسازی ذهنی، سابلمینال، هزاران جمله تأکیدی رو گفتید، نوشتید و هنوز در همون نقطه قبلی زندگیتون هستید، این ویدیو برای شماست. میخوام یک نفس عمیق همین جای کار بکشید و بدونید که شما مقصر نیستید. دلیلش این نیست که شما استعداد ندارید یا اینکه کارمای بدی دارید یا اینکه کائنات با شما لج کرده. دلیلش یک دروغ بزرگه. یک دروغ سیستماتیک که صنعت توسعه فردی به خورد ذهن شما داده تا شما رو یک مشتری همیشه نیازمند نگه داره. خیلی هم شاید خوششون نیاد که من این ویدیو رو بگیرم، ولی گوش بدید بهش. بهتون دروغ گفتن. بهتون گفتن که باور داشته باش به خواستت میرسی. بهت گفتن که ایمان داشته باش، در آینده نزدیک جهان پاداش تلاشاتو میده و درهای رحمت به رود باز میشه. امروز میخوام این توهمات رو با بیرحمی نابود بکنم. ما قرار نیست جملات مثبت اندیشی سمی رو تکرار بکنیم اینجا با هم دیگه. قرار وارد تاریک ترین لایه های روانشناسی ذهنتون بشید. یک کمکی از فیزیک کوانتوم هم قراره بهش اضافه بکنم و مطمئنم ویدیوی خیلی خوبی میشه. ماها با یک تضاد حیاتی و مرگبار روبرو هستیم که مرز بین بردگی ذهنی و پادشاهی فیزیکیه. و تفاوتش تفاوت بنیادین ارتعاش انتظار و ارتعاش بودنه. آماده باشید چون که درک این مفاهیم قرار تمام سیستم باوری که از کودکی توی ذهنتون کاشتن رو از نو بسازه. پس این ویدیو یک قرص تغییر ماتریکس برای شما هست. بیایم با هم یک حقیقت دردناک و جنجالی رو بشنویم. در قوانین ارتعاش جهان هستی مفاهیمی مثل امید، آرزو و انتظار برای روزهای بهتر فرکانس‌های خالص فقر و بیچارگی هستند. چیزایی که ما باش بزرگ میشیم. امید داشته باش، آرزو کن. شرم تولدتو که فوت میکنی آرزو کن. بزرگترین اشتباه شما اینه که فکر میکنید زمان یک خط مستقیم از گذشته به حال و بعد به آینده است. بر اساس این توهمی که دارید شما رو به جهان وای میستید و با تمام وجود میگید من باور دارم که تو آینده نزدیک ثروتمند میشم. من میدونم که بالاخره یک روزی شریک عاطفی ایدئالم رو پیدا میکنم، یا من یقین دارم که یک روزی ماشین رویاهام رو میخرم. 99%تون همینید. شما گمان میکنید، از قصد از این واژه استفاده میکنم، گمان کردن، که در حال اثبات ایمان و فرستادن فرکانس مثبت هستید. اما جهان هستی دیکشنری زبان مادری شما رو نداره. کائنات اصلاً به کلمات، گریه ها، التماس های شما گوش نمیده. جهان هستی فقط و فقط یک چیزی رو میخونه که بهش میگن حالت بودن و پالس الکترومغناطیسی سیستم عصبی شما در همین صدم ثانیه اکنونه. این ویدیو رو چند بار ببینید. با یک بار اصلا متوجهش نمیشید. وقتی میگید در آینده بهش میرسم، پیام پنهان مخرب و قدرتمندی در حال مخابره به میدان کوانتومی هست. و اون چیه؟ اون اینه که من الان این خواسته رو ندارم.
من در این لحظه ناقص هستم. من پر از حفرم. من در رنج به سر میبرم. من نیازمندم که یک چیزی از بیرون در زمانی نامعلوم باید بیاد و من رو کامل بکنه. پس چه اتفاقی میفته؟ جهان هستی مثل یک آینه کیهانی عمل میکنه. آینه احساس ترحم نداره. تا حالا دیدید که جلو آینه اید دارید زار میزنید و آینه تصویر یک آدم خندون رو بهتون نشون بده؟ همین الان برید جلوی آینه شروع کنید به گریه کردن. چی میبینید؟ خوشحال بودنتون رو توی 2 سال بعد نمیبینید. الانتون رو میبینید. محال ممکنه چیزی به غیر از اون چیزی که هستید رو نشون بده. آینه فقط بازتاب دهنده یه چیزیه که در همین لحظه جلوش قرار داره. پس وقتی که ارتعاش شما ارتعاش آدمیه که نداره اما امیدوارانه منتظره که به دست بیاره، جهان هستی هم شرایط، آدمها، بحرانها، اتفاقات چیزهایی رو به زندگیتون سرازیر میکنه که شما رو در همین حالت نداشتن تثبیت بکنه. شما در یک حلقه بی‌نهایت انتظار گیر میافتید. شما در حالت دویدن روی تردمیل ذهنی هستید. عرق میریزید، خسته میشید، اما در قانون فرکانس آینده همیشه در آینده میمونه. پس بیایم ببینیم که چرا میلیون ها نفر در سراسر جهان در ارتعاش انتظار زندگی میکنن. کتاب های موفقیت میخونن، سمینار میرن، اما زندگیشون هیچ وقت تغییر نمیکنه. چی میشه؟ ایگوی انسان عاشق تقلا و جستجو کردنه. اون نفس کاذب. اما از پیدا کردن و رسیدن وحشت داره. ایگو هویت خودش رو از کمبود و مبارزه میگیره. حالا نشونه‌های قطعی و بالینی این که شما به ویروس ارتعاش انتظار آینده آلوده شدید چیه؟ چرا انتظار میکشید؟ اولی تضاد احساسی و هیجان سمیه. یعنی چی؟ یعنی وقتی که چشماتون رو میبندید و خواستتون رو تجسم میکنید، یه دفعه ضربان قلبتون بالا میره، یه دفعه هیجان زده میشید، احساس میکنید که پادشاه جهانی در اون لحظه. اما به محض اینکه چشماتون رو باز میکنید به یک دیوار سیمانی و سرد واقعیت فیزیکی میخورید، مثل نگاه کردن به پیامک موجودی حسابتون یا بیدار شدن توی اتاق خالی. یک سقوط آزاد احساسی و ویرانگر رو تجربه میکنید. این تضاد وحشتناک بین رویا و واقعیت نشونه بارز اینه که شما اون خواسته رو از آن خودتون نمیدونید. شما فقط در حال تماشاش از پشت ویترین ذهنتون هستید و این یک نشونه خیلی مهمیه و مطمئنم 80% کسایی که این ویدیو رو میبینن این نشونه رو دارن. مورد دوم، سندروم تعویق زندگی. یعنی چی؟ یعنی شما زندگی کردن در زمان حال رو کاملا متوقف کردید. شادی، آرامش، احساس ارزشمندی، حتی نفس کشیدن خودتون رو گروگان گرفتید و شرط آزادی رو رسیدن به اون هدف خاص گذاشتید. با خودتون عهد کردید که تا زمانی که مهاجرت نکنم حق ندارم شاد باشم. تا زمانی که درآمدم 10 برابر نشه من یک انسان شکست خوردم. پس شما لحظه حال رو به یک شکنجهگاه تبدیل کردید که فقط باید تحملش کرد تا به بهشت آینده رسید. نشونه بعدی کنترلگری بیمارگونه و استرس نشانه هاست. یعنی شما مثل یک باغبون ناآگاهی هستید که بذر گیاه رو میکاره، اما انقدر استرس داره که میاد روزی 10 بار خاک رو کنار میزنه تا ببینه بذر جوونه زده یا نه. یعنی مدام در حال چک کردن هستید. پس کجاست؟ چرا فلانی زودتر از من رسید؟ کائنات صدای من رو نشنیده؟ این سطح از استرس مزمن ترشح کورتیزول و آدرنالین رو در بدن شما به بالاترین حد میرسونه. پس بدنتون وارد حالت بقا میشه و در علم عصب شناسی ثابت شده که حالت بقا
تمام انرژی شما رو صرف دفع خطر میکنه و خلق هر نوع واقعیت جدید رو براتون غیر ممکن میکنه. حالا بیایم برسیم به موضوع بعدی. موضوع مهم بعدی، پارادایم شیفت بزرگ و ورود به ارتعاش بودن. اینجا همون نقطه عطفه. نقطه‌ای که باید شجاعت دور ریختن تمام اون چیزهایی که قبلا یاد گرفتین رو داشته باشید. راز نهایی و بزرگ تسلط بر ماده و واقعیت در یک تناقض خیلی تکون دهنده خلاصه میشه. اون چیه؟ برای رسیدن به یک خواسته شما ابتدا باید میل، آتش و تقلا برای رسیدن رو در درونتون با بیرحمی بکشید. شما باید از ارتعاش انتظار خارج بشید و وارد ارتعاش بودن بشید. حالا ارتعاش بودن یعنی چی؟ یعنی قطعیت مطلق. یعنی من دیگه آرزو نمی کنم به چیزی برسم. من دیگه برای به دست آوردنش التماس نمی کنم. من توی همین ثانیه در روانم، در سیستم عصبیم و در عمیق‌ترین لایه‌های هویتم خود اون چیزه هستم. حالا بیاین اینجا. یعنی چی؟ بیایم تفاوت ظریف این دو حالت رو با هم دیگه بررسی بکنیم. منظورم چیه؟ کسی که در ارتعاش انتظاره میاد تصویرسازی میکنه تا یک چیزی رو از کائنات جذب کنه، ولی وقتی چشماش رو باز میکنه میگه من تمرینم رو انجام دادم، فرکانس مثبت رو هم فرستادم، حالا منتظرم جهان پاداشم رو بده. خیلیاتون اینید. ترجمه فرکانسیش میشه چی؟ میشه من نیازمندم، من ندارم، من به بیرون وابستم. اصلا کائنات نمیبینه که شما تمرین کردید. نمیبینه که شما دختر خوبی بودید، پسر خوبی بودید، روزانه 3 ساعت مدیتیشن کردید. میاد فرکانس رو ترجمه میکنه. میگه این به من الان گفت من نیازمندم، من ندارم، من به بیرون وابستم. چون کسی که در ارتعاش بودنه تصویرسازی میکنه تا اون خواسته رو در همون لحظه در درون خودش تجربه بکنه. تا اینجاش رو شاید بدونید. ولی وقتی چشماش رو باز میکنه میگه عجب تجربه بی‌نظیر و سیراب کننده‌ای بود. من همین الان اون رو با تمام وجود زندگی کردم. کاملا پرم ازش. دیگه به هیچ چیزی در دنیای بیرون نیاز ندارم که حالم رو خوب بکنه. ترجمه فرکانسیش میشه چی؟ میشه من مالک هستم، من بی نیازم، من در قطعیت و کمال به سر میبرم. اگر ویدیوهای من رو دیده باشید بدون غر زدن، توی یکی از ویدیوها بهتون یه چیزی گفتم من معمولاً، نه همیشه، معمولاً وقتی که مدیتیشن میکنم و ازش بیرون میام، از اون حال بیرون میام، انگار دیگه رسیدم. اصلا دیگه شوق و ذوق رسیدن تو این دنیا رو به خیلی چیزها ندارم، چون انقدر اونجا پررنگ بهش میرسم، معمولاً نه همیشه، که گاهی اوقات به چیزهایی که تو این دنیا واقعا رسیدم، تو مدیتیشن رسیدن بهش خیلی خوشایندتر بوده. یعنی همین چیزی که بهتون گفتم. حالا برای درک عمیق‌تر ارتعاش قطعیت بیاین 2 تا مثال رو با هم دیگه بررسی بکنیم و اینجوری بیشتر متوجه میشید. تفاوت 2 تا ثروتمند. تفاوت رفتار بین کسی که شب گذشته برای مثال توی لاتاری برنده شده، پول جدید به دست آورده و به قولی نوکیسه است، و کسی که توی یک خانواده ثروتمند به دنیا اومده که بهش میگن اولد مانی. فردی که به طور ناگهانی به یک پولی میرسه وقتی سوار یک فراری میشه به شدت هیجان زده است. از تمام زوایای ماشین عکس میگیره، قلبش تون تون میزنه، مدام به دیگران فخر میفروشه. در اعماق تاریکی روانش، اینجا رو خوب گوش بدید، یک ترس و یک اضطراب پنهان وجود داره. نکنه این خواب باشه، نکنه فردا دزد بیاد ماشینمو ببره، نکنه دوباره فقیر بشم، نکنه دوباره به اون زندگی قبلی برگردم. یعنی چی؟ یعنی از نظر ارتعاشی هنوز یه آدم فقیره که فقط
روی لباسهاش یه روکش طلا کشیده شده، چون لاتاریه رو برده. حالا شانسی بار در خونش رو زده، هیجان کنترل نشدهش فریاد میزنه که این ثروت برام طبیعی نیست. اما کسی که با اون ثروت عظیم بزرگ شده وقتی سوار همون فراری میشه چه حسی داره؟ هیچ حسی نداره، چون از بچگی وقتی چشمش رو باز کرده این رو دیده. براش داشتن اون ماشین لوکس، سفر با جت شخصی، غذا خوردن توی گرونترین رستوران به اندازه آب خوردن برای شماست. بدیهی پیش پا افتاده از همیشه بوده، زندگی اصلا همینه. آرومه، دچار هیجان زدگی کاذب نیست، در یک بی‌تفاوتی مقدس به سر میبره، مالکه. فرق دو مثال رو دیدید؟ یه مثال دیگه براتون بزنم بیشتر متوجه بشید. یه پادشاه سیر رو با یه گدای گرسنه تفاوتش رو ببینید. کسی که به شدت دنبال شریک عاطفیه یا ثروته با کسی که در اون حال قرار داره. هم گداهه همون پادشاهه به یک میز غذا نگاه میکنن، اما کسی که تو ارتعاش انتظاره، اون گداهه، با دیدن غذا آب دهنش را میفته، دست و پاش میلرزه، به سمت غذا حمله میکنه، نگران تموم نشه به من نرسه. اما پادشاهی که تازه از یک ضیافت باشکوه اومده سیره. کسی که در ارتعاش بودنه وقتی به همون میز غذا نگاه میکنه لبخند میزنه، میدونه که اونجا غذا هست، میدونه که غذا متعلق به اونه، اما هیچ آتش و نیازی برای حمله کردن به اون میزه نداره. احساس سیری داره و این بزرگترین و سریترین راز فرکانس قطعیت تو دنیاست. احساس واقعی داشتن یک چیز، هیجان دیوانه‌وار و احساس پروانه های داخل شکم نیست. احساس عادی بودن، بدیهی بودن، سیری و آرامش مطلقه. این فرکانس قطعیته. پس اگر تو تجسم هاتون برای رسیدن به اهدافتون از شدت شوق گریه میکنید و به نفس نفس میافتید، شما به تمام کائنات پیام میدید که این خواسته برای من خیلی بزرگ و عجیب و دست نیافتنیه. یه مثال بزنم. شما وقتی که کلید خونتون تو جیبتون هست، هر 10 دقیقه یه بار در میارید نگاش میکنید، میبوسیدش، میگید خدایا شکرت، من باور دارم که امشب تو خونم میخوابم چون کلیده تو جیبمه. این کلید خونمه ها. هی نمیرید بهش دست بزنید نگاش بکنید، این کلید خونه، این واقعا کلید خونمه، من امشب قراره تو این خونه بخوابم. این کارو نمی کنید، بی تفاوتید، به کارهای روزمرتون میرسید و قطعیت دارید که این خونه برای شماست. کلید توی جیبتونه، هر وقتی که اراده بکنید در رو باز میکنید، وارد خونتون میشید. شما باید به همین سطح از سیری برسید، به همین سطح از قطعیت نسبت به خواسته هایی که هنوز در دنیای فیزیکی ظاهر نشدن برسید. سخته، میدونم. نشدنیه؟ نه، شدنیه. ولی اگه اینجوری بود که اونجوری نمیشد، اگر تو این طرز فکر هستی، اصلا این ویدیو برای تو نیست. این ویدیو برای کسیه که رو هوا گرفته منظور من چیه و دیگه اصلا براش ولی و اما نمیاره. خب این که خیلی سخته، منم میدونم سخته. اگه سخت نبود که الان همه تو بهترین وضعیت زندگی میکردن، پادشاهی میکردن. شما باید به همین سطح از بی‌تفاوتی و سیری و قطعیت نسبت به خواسته هایی که هنوز در دنیای فیزیکی ظاهر نشدن برسید. حالا شاید الان بپرسید که چطوری میتونم نسبت به پولی که هنوز توی حسابم نیست یا رابطه‌ای که هنوز ندارم احساس سیری و قطعیت داشته باشم. این که خودفریبیه، چیزی که خیلی به من میگن، این که توهمه. اینجاست که باید خرافه ها رو کنار بذارید لطفاً و از علم کمک بگیرید. ما از جملات انگیزشی هم اینجا حرف نمیزنیم. ما قراره راجع به زیست شناسی، بیولوژی حرف بزنیم و یک علمی که بهش میگن اپیژنتیک و فیزیک کوانتوم. نوروساینس چی میگه؟ میگه لوب فرونتال و شبکه عصبی مغز شما، به خصوص بخش RAS،
سیستم فعال کننده مشبع که من بارها راجبش صحبت کردم، از نظر بیولوژیکی هیچ تفاوتی برای تشخیص بین یک رویداد فیزیکی در دنیای بیرون و یک رویداد ذهنی که با تمرکز و حواس پنجگانه درک میشه قائل نیست. پس وقتی که شما وارد ارتعاش بودن میشید و با قطعیت چیزی رو در زمان حال زندگی میکنید، مغز شما فریب میخوره و باور میکنه که این اتفاق همکنون در واقعیت رخ داده. چه اتفاقی میفته؟ مغز شما دستور ترشح دوپامین، اکسیتوسین و سروتونین رو صادر میکنه. بدنتون از حالت بقا و استرس خارج میشه و وارد حالت خلق و ترمیم میشه. مسیرهای عصبی کاملا جدیدی در مغز شما سیمکشی میشن. حالا اپیژنتیک ثابت کرده که این احساسات جدید حتی روی بیان ژن‌های شما تأثیر میذارن. یعنی شما از نظر بیولوژیکی تغییر میکنید. شما هویت فرسوده آدم نیازمند رو در سطح سلولی و ژنتیکی نابود میکنید و کالبد یک خالق و مالک رو برتن میکنید. بحث از ذهن فراتر رفت. بحث به سلول رسید، به ژنتیک رسید. پس وقتی که بیولوژی شما تغییر کرد، زبان بدنتون، لحنتون، صداتون، تصمیم گیری های ناخودآگاهتون تغییر میکنه. یک بحث دیگه داریم، بهش میگیم الکترومغناطیس قلب و میدان کوانتوم. قلب انسان یک میدان الکترومغناطیسی تولید میکنه که بسیار قوی تر از میدان مغزه. این میدان دقیقاً همون امضای ارتعاشی شماست که در لحظه به میدان بی‌نهایت کوانتومی ارسال میشه. حالا توی فیزیک کوانتوم اثبات شده که تمام نسخه های واقعیت به طور همزمان در همین لحظه که بعد پنجم باشه وجود داره. این شاید براتون سخت باشه، فقط بشنوید و به عنوان کسی که این چیزها رو تو خوابم دیگه میتونه بگه از من بپذیریدش. موقعیتی که شما درش هستید، واقعیتی که دارید زندگی میکنید، مثلا زیر بار قرض هستید و یک واقعیتی که شما غرق در ثروتید، هر دو همکنون در فرکانس های مختلف در حال پخش شدنه، مثل کانال های مختلف یک تلویزیون. وقتی شما قلب و سیستم عصبیتون رو به حالت داشتن و سیری در میارید، شما چیزی رو از عدم خلق نمی کنید. شما فرکانس گیرندتون رو تنظیم میکنید تا با اون واقعیتی که از قبل وجود داره همگام بشه، همسو بشه. وقتی که میدان مغناطیسی درون شما با فرکانس اون واقعیت موازی شد، یکی شد، جهان فیزیکی سه‌بعدی چاره جز فرو ریختن و بازسازی مجدد خودش برای تطبیق با ارتعاش جدید شما نداره و این یک قانون فیزیکه، حرف من نیست، یک آرزوی شخصی نیست. حالا بزرگترین دلیلی که آدم‌ها از ارتعاش بودن خارج میشن و دوباره به تنظیمات کارخونه که ارتعاش فقر و انتظار باشه برمیگردن، یک پدیده به نام تأخیر بعد سوم، یعنی واقعیت فیزیکی و مادی اطراف ما بی نهایت کند و سنگینه. پس وقتی شما توی ذهنتون ارتعاشتون رو تغییر میدید، جهان مادی بلا فاصله در همون ثانیه تغییر نمیکنه و این یک خلأ ویده. این بزرگترین رازیه که باید در تک تک سلول هاتون حک بشه که واقعیت فیزیکی فعلی شما فقط یک توهم تأخیر داره. شما نمیدونید. این جمله که الان گفتم چقدر مهمه. این ویدیو رو بارها ببینید. چیزایی که گفتم رو بارها برای خودتون بنویسید و تکرار بکنید. یه بار دیگه تکرارش میکنم. بزرگترین دلیلی که آدم‌ها از ارتعاش بودن خارج میشن و دوباره به تنظیمات کارخونه برمیگردن که ارتعاش فقر و انتظار باشه، پدیده‌ای هست به اسم تأخیر بعد سوم. واقعیت فیزیکی و مادی اطراف ما بی نهایت کند و سنگینه.
پس وقتی شما توی ذهنتون ارتعاش خودتون رو تغییر میدید، جهان مادی بلا فاصله در همون ثانیه تغییر نمیکنه و این یک خلأه. این مهمترین رازیه که باید در تک تک سلول هاتون حک بشه که واقعیت فیزیکی فعلی شما فقط یک توهم تأخیر داره. یعنی شرایط مالیتون، حساب بانکیتون، شغلی که ازش متنفرید، تنهایی امروزتون واقعیت اکنون شما نیست. پس چیه؟ تفاله ها و بازتاب افکار، فرکانس، ترس های 6 ماه تا 1 سال پیش شماست. واقعیت فیزیکی دقیقاً مثل نور یک ستاره‌ایه که 1,000,000 سال پیش در یک کهکشان دور منفجر شده و مرده، اما نورش تازه امشب به چشم ما در زمین رسیده. کسانی که ناسا رو دنبال میکنن، ستاره شناسی رو دنبال میکنن، میدونن که من الان چی گفتم. اون چیزی که شما الان توی آسمون میبینید، نورش از هزاران سال تا 1,000,000 سال قبل اون منفجر شده و شما دارید میبینید نورش بهتون میرسه. اصلا اون چیزی نیست که الان توی آسمون هست. زندگی هم همینه. میخوام هر وقت که توی زندگی به مشکلی برخوردید یاد همین مثال بیافتید. واقعیت فیزیکی دقیقاً مثل نور ستاره‌ایه که 1,000,000 سال پیش در کهکشان دور منفجر شده و مرده، ولی نورش امشب به چشم ما در زمین رسیده. کسی که در ارتعاش بودنه، با دیدن حساب بانکی امروزش که خالی هست نه میترسه نه ناامید میشه. پس چی کار میکنه؟ به این سایه فیزیکی بیجون لبخند میزنه، چون میدونه واقعیت فیزیکی امروز مرده و هیچ قدرتی بر آینده نداره. میدونه که بذر واقعیت جدید رو در کارخونه ذهن و سیستم عصبیش کاشته و این واقعیت جدید در حال دانلود شدن در دنیای مادیه. پس با واقعیت فعلی نمی جنگه، تسلیمش نمیشه. از کنارش با وقار عبور میکنه تا واقعیت جدید فرم فیزیکی به خودش بگیره. من با تسلیم شدن هم خیلی مخالفم، چون شما وقتی تسلیم میشی یعنی پذیرفتی شرایط اینه. قرار نیست بپذیری، اصلا قرار نیست بجنگی، قرار نیست تسلیم بشی، قراره بذاری باشه، از کنارش عبور کنی. حالا بیایم ویدیو رو جمع بکنیم. ویدیو طولانی شد. برای اینکه از جهنم انتظار بیرون بیاین و به قطعیت برسید، به یک انقلاب درونی نیاز دارید. قدم اول چیه؟ عزاداری برای هویت جستجوگر و کشتن من نیازمنده. اولین قدم مرگ هویت فعلی شماست. شما سالها خودتون رو یک جنگجو در مسیر هدف، یک قربانی شرایط، یک انسان پرتلاش که به دنبال رویاهاش بوده تعریف کردید. ایگوی شما عاشق این هویت مظلومانه است. باید برای این هویت عزاداری بکنید و بکشیدش و باش خداحافظی بکنید. باید بپذیرید که دویدن تموم شده. تا زمانی که نپذیرید دویدن تموم شده نمیرسید. شما در مسیر نیستید، شما یک کشتی هستید که لنگر انداخته. تا زمانی که نقش جستجوگر رو بازی میکنید، کائنات همیشه چیزهایی رو برای جستجو کردن و نیافتن جلوی پاتون میذاره. میگه این جستجوگر اومده تو این دنیا جستجو بکنه، پس بذار تا اون جایی که میتونه جستجو بکنه و نرسه. قدم دوم اصلاح خاطراته. من بهش میگم تکنیک خاطرات آینده. چیزایی که بهتون میگم اینجا همش برای منه. XY هیچ کدوم نیومدن اینا رو بگن من براتون تکرار بکنم. پس لطفاً در کامنت نویسی کمکی به این موارد توجه کنید، کسایی که اینجا جدید هستن. ذهن انسان طوری سیم کشی شده که فقط تجربیات گذشته رو واقعی میدونه. ماها باید از این باگ ذهنی درست استفاده بکنیم. از امروز وقتی به خواستتون توجه میکنید، اون رو به عنوان چیزی در آینده بهش نگاه نکنید. به عنوان یک خاطره در گذشته بهش نگاه بکنید. یعنی توی ذهنتون خودتون رو توی 5 سال آینده تصور بکنید. حالا از نگاه اون فرد 5 سال آینده به روزی که به هدفتون رسیدین نگاه بکنید. به خودتون بگید که اون روزی که اون قرارداد رو امضا کردم، اون روزی که کلید رو گرفتم، چقدر هوا خوب بود، چقدر زود گذشت. الان دیگه اینا برام کاملا روتین شده، این ثروت برام عادیه. ساختن خاطرات آینده شما رو مستقیما از هیجان به عمق سیری و قطعیت میبره. پس وقتی که مغزتون چیزی رو به عنوان خاطره بشناسه،
دیگه برای رسیدن بهش استرس نمیگیره، چون باور داره اون کار تموم شده. قدم سوم، قانون بیرحمانه رهایی. شما هرگز تحت هیچ شرایطی نمیتونید در فرکانس قطعیت باشید اگر هر روز نشونه ها رو چک بکنید. یک عده هنوز هم از من میپرسن، من امروز 3 تا 1 دیدم، من 2 روز پیش ساعت 21 و 21 رو دیدم. یعنی چی؟ اینقدر اینجور پیام ها اعصاب منو خورد میکنه که من کلا اون آدم رو میوت میکنم که دیگه چیز در آینده هم ازش نبینم. شما تحت هیچ شرایطی نمیتونید در فرکانس قطعیت باشید اگر هر روز نشونه ها رو چک بکنید. رهایی به معنای دست کشیدن از هدف نیست. رهایی یعنی دست کشیدن از اضطراب نرسیدن. یعنی شما باید به سطحی از بی‌تفاوتی برسید که بگید من این خواسته رو دوست دارم، اما بودن یا نبودنش در دنیای فیزیکی ذره‌ای از آرامش و احساس کمال من در لحظه حال کم نمی‌کنه. وقتی به این سطح از رهایی برسید، مقاومت ارتعاشیتون میشکنه و اونجاست که تازه سطح‌ها باز میشن. و ایستگاه آخر، مرگ آرزوها. شنیدن و پذیرش این مفاهیمی که براتون گفتم شاید خیلی دردناک باشه، چون من تمام سیستم باوری که رسانه ها، جامعه، صنعت موفقیت توی ذهن شما کاشته رو امروز خیلی کم رنگش کردم. همه رو شستم، گذاشتم کنار تا حدی که زمان اجازه میداد. جامعه از ما میخواد که همیشه در سالن انتظار بمونیم، چون که انسانی که منتظره انسانیه که ضعیف و قابل کنترله، اما انسانی که در لحظه حال قطعیت و کمال داره زندگی میکنه غیر قابل مهاره. از همین ثانیه‌ای که شنیدن این کلمات، همین ثانیه‌ای که این ویدیو تموم میشه، شما در برابر یک دوراهی تاریخی برای تکامل روحتون قرار میگیرید. اینو مطمئنم خیلیاتون تجربه میکنید. اگر که به خصوص این ویدیو رو چند بار گوش بدید که اصلا بفهمید چی گفتم توش. شما میتونید چیزایی که من گفتم رو فراموش بکنید و برگردید دوباره برید لیست آرزوهاتون رو بنویسید. دوباره به آینده موهوم چشم بدوزید و در همون ارتعاش انتظار باقی بمونید. یا همین الان توی این نقطه‌ای که نفس میکشید یه بار برای همیشه تصمیم بگیرید نقش گدا، جستجوگر و نیازمند رو دور بندازید. تاج پادشاهی ذهنتون رو از روی زمین بردارید، بذارید روی سرتون. درک بکنید که هیچ آینده‌ای وجود نداره. کلمه آینده رو پاک بکنید. هیچ چیزی بیرون از شما نیست. هیچ چیزی بیرون از شما نیست که بخواد شما رو کامل بکنه. فرکانس قطعیت هیچ نیازی به تقلا، گریه، التماس، فریاد زدن نداره. فرکانس قطعیت سکوتیه که عمیقه، با وقاره. چیزیه که با تمام سلول ها و جهان هستی همسوه. بهشون میگه من به دنبال رسیدن به چیزی نیستم. من الان خود اون چیزی هستم که میخوام باشم. و ماده چاره‌ای جز زانو زدن در برابر ارتعاش من نداره. حالا این ماده هر چیزی که میخواد میتونه باشه. پس میخوام بهتون بگم که چمدون هاتون رو که پر از ترس و امید زمین بذارید. سالن انتظار فرودگاه توهماتتون رو هم ترک بکنید. شما سال هاست که به مقصد رسیدید. فقط کافیه چشمان ذهنتون رو باز بکنید و به اکنون now برسید. چون که قدرتی که بودن در حال بهتون میده همون چیزیه و همون جاییه که باید باشید تا به دست بیارید و در هر صورت به دست آوردید. چون هر خواسته‌ای که به سمت شما میاد به ذهنتون میرسه، یعنی در یک بعد این دنیا، در یکی از اون جهانهای موازی شما الان دارید زندگیش میکنید. برای همینه که به عنوان یک جرقه یک روزی یک جایی به ذهنتون میرسه. فقط باید هم فرکانس باشید تا برگردید به همون بعد و خواستتون رو اونجا زندگی بکنید. پس امیدوارم که بتونید در اکنون خیلی خوبی خودتون رو گیر بندازید و زندگی بکنید و از به دست آوردن لذت ببرید.